درس 5 بخش 1 واژگان سر سر مو مو ابرو ابرو چشم چشم لب لب صورت صورت گوش گوش دست دست پا پا پوست پوست دوست دوست زن زن خانم خانم شوهر شوهر اسم اسم معلم معلم استاد استاد شاگرد شاگرد دانشجو دانشجو دبستان دبستان دبیرستان دبیرستان دانشگاه دانشگاه چای چای چایی چایی قند قند شکر شکر شیر شیر قهوه قهوه نان نان نون نون پنیر پنیر کره کره ماست ماست خرما خرما میوه میوه گیلاس گیلاس گلابی گلابی هلو هلو پرتقال پرتقال نارنگی نارنگی باغ باغ درخت درخت کال کال نارس نارس حال حال چاق چاق لاغر لاغر سبک سبک سنگین سنگین شور شور تلخ تلخ راست راست چپ چپ رنگ رنگ قرمز قرمز سرخ سرخ آبی آبی قهوه‌ای قهوه‌ای حیوان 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 خر خر الاغ الاغ گاو گاو گوساله گوساله گوسفند گوسفند گوشت گوشت شهر شهر کشور کشور 11 11 12 12 13
13 14 14 14 14 15 15 15 15 16 16 16 16 17 17 17 17 18 18 18 18 19 19 20 20 20 20 هنوز هنوز زیر زیر رو رو تمرین 28 بشنوید و تکرار کنید. منم، منم، تویی، تویی، اوست، اوست، اونه، اونه، ماییم، ماییم، شمایید، شمایید، شماین، شماین، ایشانند، ایشانند، ایشونن، ایشونن، آنهایند، آنهایند، اونان. اونان. تمرین 29 بشنوید و تکرار کنید. خوبم، خوبم، من خوبم، من خوبم، خوبی، خوبی، تو خوبی، تو خوبی، خوب است، خوب است، خوبه، خوبه، او خوب است، او خوب است، اون خوبه، اون خوبه، خوبیم، خوبیم، ما خوبیم، ما خوبیم، خوبید، خوبید، خوبین، خوبین، شما خوبید، شما خوبید، شما خوبین، شما خوبین، خوبند، خوبند، ایشان خوبند، ایشان خوبند، ایشون خوبن، ایشون خوبن، اونا خوبن. اونا خوبن. تمرین 30 قشنگ است، قشنگ است. من هنوز جوانم، من هنوز جوانم. بد است، بد است. این لباس ها تمیزند، این لباس ها تمیزند. آن زن پیر هنوز زیباست، آن زن پیر هنوز زیباست. لباس کثیف خیلی بد است، لباس کثیف خیلی بد است. کجایید؟ کجایید؟ او چطور است؟ او چطور است؟ چطوره؟ چطوره؟ کدام شهر؟ کدام شهر؟ کدوم شاگرد اینجاست؟ کدوم شاگرد اینجاست؟ کی زشت است؟ کی زشت است؟ این چیست؟ میوه ها همه کالند، میوه ها همه کالند. میوه ها همه نارسند. میوه ها همه نارسند. حالا من کجام؟ حالا من کجام؟ من حالا کجام؟ من حالا کجام؟ این درخت پیر هنوز سبزه، این درخت پیر هنوز سبزه.
کفش‌های کهنه اینجان. کفش‌های کهنه اینجان. مرد پیر دانا کجاست؟ ما همه خوبیم. ما همه خوبیم. تو تشنه‌ای نه گرسنه. تو تشنه‌ای نه گرسنه. تو تشنه‌ای نه گشنه. تو تشنه‌ای نه گشنه. امروز هوا خنکه نه سرد. امروز هوا خنکه نه سرد. شما هنوز یک کمی چاقین. شما هنوز یک کمی چاقین. او حالا کجاست؟ او حالا کجاست؟ حالا او کجاست؟ حالا او کجاست؟ او 8 هفته اینجا بود. او 8 هفته اینجا بود. بخش 2 اضافه. چشم پدر. چشم پدر. گوش او. گوش او. ابروی شما. ابروی شما. خانه حسن. خانه حسن. تمرین 31. بشنوید و تکرار کنید. دست مادر. دست مادر. دو پای من. دو پای من. موی پروین. موی پروین. گلابی دوست شما. گلابی دوست شما. قهوه ترکیه. قهوه ترکیه. خانم حسنی. خانم حسنی. آقای شاکری. آقای شاکری. کشور ایران. کشور ایران. شهر شیراز. شهر شیراز. شوهر ایران. شوهر ایران. زن فرهاد. زن فرهاد. برگ سبز درخت. برگ سبز درخت. اسب کی؟ اسب کی؟ اون اسب کیه؟ اون اسب کیه؟ گوشت گوساله. گوشت گوساله. گوشت گاو. گوشت گاو. رنگ سرخ. رنگ سرخ. رنگ پوست برادر من سیاه است. رنگ پوست برادر من سیاه است. رنگ پوست برادر من سیاهه. رنگ پوست برادر من سیاهه. زیر میز. زیر میز. روی کاغذ. روی کاغذ. تمرین 32. زن او. زن او. شوهر او. شوهر او. دوستهای من. دوستهای من. چشمهای تو. چشمهای تو. شاگردهای شما. شاگردهای شما. استاد ما. استاد ما. اسم معلم شما. اسم معلم شما. دست راست من. دست راست من. چشم چپ زن او. چشم چپ زن او. گوشت گوسفند. گوشت گوسفند. لباس قهوه‌ای معلم بابک. لباس قهوه‌ای معلم بابک. چای پسر من. چای پسر من. دانشگاه تهران خیلی بزرگ است. دانشگاه تهران خیلی بزرگ است. آن نارنگی سبز کال است. آن نارنگی سبز کال است. 15 گیلاس شما همه قرمزند. 15 گیلاس شما همه قرمزند. 15 گیلاس شما همه سرخند. 15 گیلاس شما همه سرخند.
خر حیوان خوبی است. خر حیوان خوبی است. اصفهان شهر بزرگ زیبایی است. اصفهان شهر بزرگ زیبایی است. شیر سفید است ولی قهوه‌ای است. شیر سفید است ولی قهوه‌ای است. آن زنهای لاغر کیند؟ آن زنهای لاغر کیند؟ آن مردهای چاق دیروز اینجا بودند. آن مردهای چاق دیروز اینجا بودند. باغ کوچک. باغ کوچک. دیوارهای باغ بزرگ دوست من. دیوارهای باغ بزرگ